سلام بینندگان ارجمند. فرصت آگاهی از خبرهای مهم امروز چهارشنبه 25 ایون رسید. این برنامه خبری و تحلیل اخبار آزادی است که در 15 دقیقه حادثه های مهمترین تاجیکستان و جهان را خلاصه می‌کند. سرخط موضوعهای اساسی این نشر از این قرار است. خدمات مهاجرت لیتوا می‌خواهد مرکز ویزادهی برای شهروندان تاجیکستان بسته شود. دیپلمات‌های این کشور فعلا دستور نگرفتند. گروه مقامداران نهادهای قدرتی ولایت کالوگا با اتهام غیر قانونی تهیه نمودن حجت‌های 50,000 مهاجر بازداشت شده است. در خوجند سلسله نمایشنامه‌های هنری در موضوعهای داغ جامعه بی پرده و آشکار روی صحنه گذاشته می‌شوند. مردم آمده الکای خود را به فکر من هر کس در همون صحنه خود را می‌بیند. خدمات مهاجرت لیتوا یک جمهوری نزد بالتیکا خواستار بستن مرکز ویزادهی برای آن شهروندان تاجیکستان است که می‌خواهند اجازه اقامت در لیتوا را به دست آورند. رادیوی LRT روز 25 ایون بر اساس صحبت با رئیس این خدمات اولینا گودزینسکایت نوشت که سبب صدا دادن چنین یک تدبیر در آن است که بسیار شهروندان تاجیکستان بعد وارد شدن به خاک لیتوا حتی بعد انجام مهلت بود و باششان در این کشور میمانند و از اینجا بیرون نمیشوند. خدمات مهاجرت وزارت کارهای داخلی لیتوا گفته است تا آغاز ماه ایون شمار شهروندان تاجیکستان که در خاک این کشور اجازه اقامت داشتند 6250 نفر را تشکیل میداد. در دوام 2 سال گذشته شمار مهاجران تاجیک در لیتوا 5 برابر افزوده است. اولینا گودزینسکایت در مصاحبه‌اش با رادیوی محلی گفته است که بسیار وقت شهروندان تاجیکستان بعد به پایان رسیدن مهلت سند اجازه زیست هم در این کشور میمانند و با این کارشان قانون را ویران میکنند. اگر به معلومات اوید به مهاجرت غیر قانونی نظر اندازی میبینیم که شمار شهروندان تاجیکستان که از خاک لیتوا سری وقت خارج نمیشوند و نسبت آنها باید قرار اخراج یعنی قراری بازگشت صادر شود از نظر فایز مثلا از ازبک‌ها خیلی بلندتر است گفته است این مقامدار کشور اروپایی. گودزینسکایت گفته است تاجیکستانی ها را اینچنین بسیار وقت در سرحد بلاروس و لیتوا دیدن ممکن است که تلاش میکنند غیر قانونی به کشور وارد شوند. لیتوا فعلا در خارجه 31 اداره ویزادهی دارد. طبق اطلاع دسترس اکثرا اجازت اقامت موقت در لیتوا را آن شهروندان تاجیکستان دریافت می‌نمایند که همچون راننده ماشین بارکش در این جمهوری کار میکنند. مقامات در تاجیکستان هنوز در این زمینه هیچ واکنش نشر نکردند. در روسیه 2 مقام کلان پلیس و 3 فرد ملکی را با اتهام غیر قانونی تهیه کردن سندهای 10,000 مهاجران کاری به خاطر به دست آوردن پول بازداشت کردند. حادثه در ولایت کالوگا روی داده است که مقامات آنجا با سیاست مهاجر بدبینیشان بسیار معروف هستند. مفتشان گفتند بعد حبس مقامات وزارت کارهای داخلی کالوگا نوبت مشتریان آنها مهاجران فرا میرسد که پول داده از خدمت غیر قانونی آنها استفاده کردند. طاهر سفر جزئیات بازداشت اخیر را گزارش میدهد. شبکه‌های اجتماعی روسیه را صبح 25 میون نوار بازداشت غافلگیرانه 2 منصبدار بلندپایه از جانب افسران نقابپوش تکان داد. تلگرام کانال مشک آن را مربوط به مقامات انتظامی روسیه مینامند نوشت که این 2 مقام بلندپایه پلیس ولایت کالوگا هستند و آنها را با ثبت نام غیر قانونی 50,000 مهاجر کاری عیبدار می‌کنند. منبع نوشته است بازداشت شده‌ها سرگئی گریگوروف معاون رئیس شعبه پلیس ناحیه ژوکوفسکی در ولایت کالوگا و یوگنی سالوپوف رئیس اداره تفتیشات جنایی میباشند. باور می‌رود در 2 سال گذشته گریگوروف و سالوپوف از کارگران خارجی پول گرفته و به آنها در سپردن امتحان زبان روسی، گرفتن پتنت و ثبت جای اقامت غیر قانونی کمک می‌کردند. بر اساس این سندها مهاجران کاری رسما حق زندگی و کار در روسیه را به دست می‌آوردند. گریگوروف و سالوپوف را به قصد به دست آوردن پول از مهاجران غیر قانونی گناهکار می‌کنند. تلگرام کانال مش نوشته است که در برابر بد جوابگری جنایی کشیدن گمانبران پلیس از پی پیدا کردن و سنجش سندها و جزا دادن 50,000 مهاجر می شود که از خدمات این 2 مقام پلیس استفاده بردند. جزئیات دیگری نشر نشده است ولی در گذشته تحقیقات پلیس در روسیه و سازمان‌های حامی حقوق مهاجران نشان داده است که ثبت نام غیر قانونی مهاجران کاری در روسیه بدون شرکت ماموران پلیس یا کارمندان اداره‌های دولتی امکان ندارد.
اسمی مقامات ولایت کالوگا در رابطه با موضوع مهاجرت دوام یک دو سال گذشته بسیار زیاد یاد شده است. از جمله رئیس ولایت ولادیسلاو شپشا با تشبس‌های محدود کننده حضور مهاجران خیلی معروف شده است. از جمله سال 2022 این ولایت از برنامه پریسیلینی خارج شد. شپشا آن را چون یک شکافی برای مهاجران برای راه یافتن به روسیه نامیده و انتقاد کرده گفته است که قطعی برنامه مهاجران را در ولایت کالوگا 3-4 برابر کم کرد. او که ندانستن زبان روسی از جانب مهاجران کاری را تنقید میکرد، یک تشبسکاری به مکتب‌ها قبول نشدن فرزندان مهاجران و جاری کردن امتحان زبان برای آنها می باشد. این تشبس را سپس دومه دولتی به قانون تبدیل داد. یک مهاجر از آسیای مرکزی میگوید با امید گرفتن شهروندی روسیه به جنگ اوکراین رفت، ولی حکومت با او پاسخی رد داد. این مرد که خواست نام و چهرهش پنهان ماند گفت بر اساس قرارداد با وزارت دفاع روسیه به جنگ رفت و 2 بار زخمی شد. به او نه تنها حق شهروندی ندادند بلکه نامش را بر روی خط شخصانی تحت نظارت وارد نمودند. این مرد زاده یکی از کشورهای آسیای مرکزی است و بعد سفربر شدنش به جنگ در مدت کمتر از 1 ماه مجروح شده است. میگوید اقبالش بلندی کرده است که از اول به میدان جنگ نفرستادند. 3 روز در داخل قسمی حربی بودیم. بعد سربازان را جمع کرده با هواپیما به راستای لب دون فرستادند. آنجا تخمینا 10 روز دوره آمادگی را میگذاشتند. تا زمانی به جبهه فرستادنشان 15 روز وقت گرفت. دیدند که سیگار نمیکشم و قوی هستم، ورزش میکنم، در گروه نجات بخشان جای دادند. وقتی این گروه را برهم دادند به خط اول جنگ فرستادند. تخمینا 1.5 هفته تا جراحت یکمم آنجا بودم. 8 فوریه قرارداد امضا کردم و 6 مارس یاره‌دار شدم. به قول این مرد فرماندهان سربازان جوان و جنگ نادیده را به جبهه اول جنگ میفرستادند که آنجا شانس زنده ماندن کمتر است. من در کارخانه کیمیاوی اودیوکا بعد در دهه بردیچی ولایت دونسک بودم. در بردیچی باری اول و در اوچرتینو در سمت دونسک و پاکرووسک باری دوم مجروح شدم. اولین بار پایم از بمبای خوشایی زخمی شد. حالا هم 2 آهن‌پاره در داخلش مانده است. بیرون نبرآوردند. دوم بار چشمم مجروح شد. سوختگی درجه 1 و 2. این مرد حالا از رفتنش به جنگ پشیمان است. میگوید از این راه میخواست شهروندی روسیه را بگیرد، ولی مقامات او را به فهرست شخصانی تحت نظارت وارد کردند. اگر مناسبتشان چنین باشد به من این همه چی در کار؟ هیچ ضمانتی نیست، نه برای فرزندانم نه برای آینده خودم که برمیگردم یا نه. مثلا حتی اگر طبابت یافتم نمیدانم که نسبت به سرنوشت من چی قرار قبول میکنند. معلوم نیست که شهروندی میدهند یا نه. هیچ جوابی هم نمیدهند. در قسم حربی هم چیزی نمیگویند. میگویند به اداره پاسپورتدهی رو. حتی به پوتین و اداره های دیگر نامه زدم. هیچ جوابی نیست. بعد هجوم روسیه به خاک اوکراین از کشورهای آسیای مرکزی هم صدها نفر اختیاری یا مجبوری در این جنگ اشتراک کردند. برخی منبع‌ها شمار تاجیکستانی ها در این جنگ را حدوداً 1000 نفر میگویند. هنرپیشگان ولایت سوخت سلسله نمایش‌های را روی صحنه آوردند که به گفته‌شان عاری از سنزور بوده قرار است به مسائل روز جامعه جوابگو باشند. این سلسله ها در دایره همایش درامالا با دستگیری شویساریا در کشورهای آسیای مرکزی ایجاد شدند. برخی از بینندگان شیوه نوی تهیه را خوش پذیرفته خواهان گسترش لایحه گردیدند. فرزان محمدی در چند نمایش سلسله شرکت و گزارشی را تهیه نمود. بس من بسیار دیدم خاری و زاری و پس زمین دخترانی به حمایت. بکارت و دیگر مشکلات دختران در جامعه تاجیکستان در محور اساسی نمایشنامه مادرم، پدرم و من عائله مستحکم قرار داشت. این اثر آخر هفته گذشته در تالار تئاتر به نام کمال خوجنده شهر خوجند روی صحنه آمد.
سعیده یوسفова که در آن نقش مرکزی را می‌بازد گفت که نمایش مشکلات ده‌ها دختر را افشا ساخت. بسیارتر چرخ میزند و اما همه روی پشت میکند که همگان نفهمد. در سر جنگ به تو چیزی میگویند تو رو خیلی دوست می‌دارم. اثر در مدت کوتاه روی کار آمده به طرز خوانشی بی‌قیدی به تماشابینان پیشکش گردید. این شیوه پیشنهاد از دیگر نمایش‌های تئاتری فرق داشت و هنرمندان گفتند که بار اول آن را آزمودند. من فکر میکنم که همچون هنرمند این برای من یک مکتب، یک آزمایش، یک دیدی نو و مؤلفای دیگر شناس شدم. من فکر میکنم که و آرزو میکنم که چنین انمی خیلی فرمت ها بسیارتر جاری شوند در تئاترهای مس ولایت سوخت، زیرا که این یک مکتب کلام برای هر یک هنرمند میشه. نمایشی مذکور در دایره لایحه منطقوی لابراتوار درامنویسان جوان آسیای مرکزی برگزار گردید که آن را تئاتر الهام شهر تاشکند با دستگیری کنفدراسیای شویتزاریا در کشورهای ازبکستان، قرقیزستان و همکنون تاجیکستان عملی ساخت. هماهنگسازان لایحه در ولایت سوق میگویند که این طرح به سانسور یا سنزور است. امروز خود همون جوانایی که بیشتر به تئاتر خیلی شاید مایل ندارن، همونا خودشون درد دلشون رو افشا کردن که در اینجا امروز نمایش داده میشه. این پیسه هایی که در دوام 2 روز ما به تماشابینان پیشکش می نماییم، اون حتما همون متنی است که خودی مؤلفان به نقشه گرفته بودند، میخواستن به تماشابین نشان دهند. یگان تغییرات ندیده است و ما امیدواریم که این به تماشابینان معقول می شود و خوب پذیرایی کرده می شود. هواداران تئاتر میگویند که فرمت خوانش به تماشابینان امکان میدهد که بار اول با متن اثری نو در اجرای هنرپیشگان شناس شوند و جریان ایجاد را از نزدیک احساس نمایند. به اندیشه آنها مردمی از تئاتر دور شده را این نوع نمایش نزدیک می نماید. به فکر من در تئاترها باید نمین موضوعهای اکتوالی که امروز در جامعه یعنی یک مشکلاتی هست، نمین مشکلات را به صحنه گذارند تا اینکه مردم آمده الکی خود را به فکر من هر کس در همون صحنه خود را می بیند. تشبسکاران طرح بر اینند که لایحه به رشد دراماتورگی معاصر، دستگیری هنرپیشگان و اثرهای نو فراهم آوردن امکانیت برای رشد کسبی نویسندگان جوان روانه شده است. این همایش ادامه قسمت تعلیمی و ایجادی لایحه باشد که در دایره آن 25 اثر ایجاد شده، 9 عدد آن در شهر تاشکند رونمایی شدند. حالا لایحه اکنون به تاجیکستان و قرقیزستان گسترش می‌یابد. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. و خبر دیگر در جمهوری قبردین و بلقور روسیه، پرونده 10 به اصطلاح ناظر شریعت را برای تشکیل سازمان افرادگرا در دادگاه محاکمه خواهند کرد. رئیست تفتیشات وزارت کارهای داخلی قبردین و بلقور پرونده 10 ساکن شهر ترنیاوز را روز 24 ایون دیروز به دادگاه فرستاد. به گروه ناظران شریعت مردان 26 تا 54 ساله شامل بودند. فعالیت غیر قانونی نفران دوره سالهای 2017 تا 2023 را در بر میگیرد و به حیث جبردیده عملهای آنها 16 نفر ساکنان محلی یاد می شوند. این نفران را ناظران شریعت برای گویا موافق نبودن رفتار و طرز زندگیشان به عقیده های دینی و اکستریمیستی جزا دادند. از جمله آنها از فشارهای روانی و لطوکو با کلتک کار می گرفتند. برنامه امروزه به انجام می رسد. تشکر که با ما بودید، ولی این نه همه خبر و گزارش های ما بود. مطالب بیشتر را می توانید از سامانه رادیوی آزادی، صحیفه های اجتماعی ما در شبکه های فیسبوک و تلگرام، یوتیوب و اینستاگرام و ایکس و تیک تاک دریافت کنید و خودتان هم می توانید برای تهیه برنامه های اخبار آزادی سهم گذار شوید. اگر شاهد حادثه و یا صحنه جالب و مهمی بودید، می توانید دربارش از راه زنگ تلفنی، نوار ویدیویی و عکس و خبر معلومات بدهید. خداحافظ.